زیبری لباسه تاس کتابه. ده اماره بخبره کنده. خد دیری بود تا انجام بخبره من ماشه جنوی آیانه. بیام کنده. هنی خبره تلاخ خد. کفتی پیامه چنین هم کنی. منی هم تلاخ چنی خام. مسخره بازی نداره وید. تو شده مسخره بازی نیست. خب جوش گفتن شوخی نشون یادم نیدم. منی هم. زای من ایو تکونی. دیری بود نه جد بچه. درک دیری. سایگو الکی اماره مو. خود کارت دوری خبره بره. ولی ما باید میام. تو نیه پس خط باید به هر کاش خوش بره. ایگان نیام. اینو تکونی خواهی بره. سیتی نیه. دلم نیخواد لاغو. خود گفتی خام برن زندگی تون باید چی درونه سه بود. گولیت زیرو. گوچی نزدیه. سعی فقط با این حرفه لطفی خط گولی زنی بعد. من حرف مزه رو دوش حرف مزه الان میگم. تلاخ میگم. از این تکونی. من روی تاپ رنگ دیرو. نه پانی. صاف نیست. ولی نجات روی تاپ. اول الکی اصرار مکو. ایگان نیام. وید. بیا. دست من چیف مو. سیتی نیه بود نه. نیام تلاخ میگم. فکر نه جز مسخره بازی می‌داره بیا برنده. نیام ایلاز وقت. تو گفتی قول دیوید. چی بیا تاپ رنگ. ماینم باجی دارخواست. ماکو. الان باورتی بود. بعد. الان باورتی بود. چیکار می‌کنم همین راحتی بشی کنم. یه سی بعدی دارخواسته کو. تلاخ میگو. چه مسخره بازی داره؟ دل میخوام. الان هم بچه چی نروی بود. من هم نیام. فاطمه نزدی بغل کنه. یه فاطمه‌ای دارم. مثلا نمی‌رم زندگی. افسرده ای ناراحتی. ودرک. تامیس برین. نیام. نه فکر تا برین تو خاطر. تو برین. بیام کورو من پرتا بریه. دونو الان تو ناراحتی به دست مو دست فاطمه دست مریم به دست همون ناراحتی گوی اشتباه چه. ولی وقتی زندگیمون خوبی وقتی با این کسی بسازیم تو باید زندگی بچریم تا چه اینطوری باید باشه. این حرفا سیم فورن دارم. میتونی منو گول بزنی. گولچی نیست. الان برای خود زندگی کن اینطوری تیما بود. این همه طوری نقش بازیشون تارسی رو ایرو. با این زندگی نوری الان من راحتی برم بدن. زندگی نوری نقش بازی چری. فکری من واقعی یا میگم طلا. فکری واقعی و من مثلا من باید واقعی بود. سیت واقعی. من مثلا دوست دارم. نی بود. میخوام. لا بازم هر چی بود. هیچ تامیز. نیام. احمد اصرار مکن. نیام. ما فاطمه نبود. اشتباهی چریم. بس بخشش نی. طلا می‌بود. دراکا ایوه زندگی که می بیاونه. دونی سختی دی چشیم تو سختی دی چشیم. چقدر بیخوی چشیم. چقدر ترس چقدر روزه لبر. گفتیم یه چیم زامودو. من سختی چشم. من خم تو زندگی چرا. اولتم دیبی ما ایوه حیوان گوسه نونم چه. خب مخ کارتون من خم تشا زندگی کنم. سختی چشیدیم تو رو بردی سیخ تو رو من تشا زندگی. چیز یاریتی خب. ارزار ناراحتی هم فاطمه نه اطلاق شوی اما اطلاق شماری. باز واسه ایرو تا داخل خود دوستش داری. ولی باز زجر کشش کنم هم بتونی زندگی خراب شه باز زندگیش خراب کن. نه بی خامون نجیزی تاپ. بیام کورو. بیا بریم. من اینه بردی چی پارهشون بسم شیرو. بچه توی نیست. خب من میرم خب از کارو پیامه چه سبته و بیره. خب نیام. بی در توی بوی مال باید. من مثلا دوست نیام. ای تاپ. احمد کاری نکن برام فاطمه رو بیرون بکشیمش. بشینه.
چشی کن دنیا این برجه داد خواستن رده دلناز کار نیا برم بیم چکار داره بیم اینجا طوری نیستی الان راضی با مثل این کابره خوابش شدی که ما باید با هم بد برم برم کو یه قول دار چطور اطلاع برم چه مثلا باش روسی میچرم خفه بود زندگی من خراب ببین یه میگه خواهش حالا دوباره تای زنده من خرابی و درج یه میره منی میره من حسو اول میره ببین تو اصلا چی کاره ببین تو من زندگی من خراب کردی هرگز متنی خواست اون شایسته میتونه خونه خواست. نزادا این الان زنده من خونه بی هر روز میچرم ایست خوب زندگی الان سودا مزبونو الان نه الان تو میکو خوبه ایم بران زندگی خوبه ها خوب خب نیرم میخوام واسه هرگز به این تابرن خواهشت کنم به این تاب نیرم حرف من یه بار بیشتر میزنم نیرم واسیتی نیه تخیل ایرو زندگی که اصلا نه تو زندگی دوی هم زندگی مان خرابی و یارتی او هفت ماهش با هم بگیم چقدر من زجریده خود بیشتر من زرجی نه تو بیشتر من زجر کردی مثلا خواستم بدی تو من میخواستی درست تو کورم نخواستی میخواستم من عذاب ده ولی الان نوبت منه زندگی نسید تا زهری کنم حالا زنده شاد تایم میس رفی ناره تا زنده میدونی سیستم تو رفتی نراره تو دونستی عمل زندان ماشی چه اصلا بدش اطلاع کنم برای بعد باشه من وشکی اون گوست برای هستم بینو دوباره درش خاطر تایست حسن نیدش سیستم مدل نخ در من دیستی دیت کانیو بیاد خب الان من میرم اطلاع میکنم همین یاس من میخوام باید زندگی کنم تو حق داری زندگی کنی من حق ندارم من زینشم من خود قول نه چه اطلاع قانونا شرعا همه چی زینه ای قایق تو زینه دومی هر چی میگم تو بار گوش میجوری حرف یه بار بیشتر میزن هی قای اصرار مکن ری تابرن خود گفت برم کورو بیام یه خوب باش صحبت کنم آروم کنم و حرکت کنم خبرم می حالو منو برام با خب چقدر احمقی چه فکر کردی می اینقدر راحت با اطلاع حاضری بوم هیچ مشکلی اصلا بیان یه نم دلداری برام در حالی که زندگی خون خراب بود من خون بدبختم اصلا بیان یه دلداری برام چه افسرده نبود و درک افسرده بود این قچ به فجینی 1% فج میبینید چی بی؟ یه شیطونی که اوتوری نشته بود من شیطون بیاد تو چه بینی؟ تا همین زندگی رو بدبخت شدی تا همین سیاروز شدی حرف خطا تنها حسابی کنی؟ من اصلا اول من به بوده این میگفتم تو نمیخوام خفه با بود چون چه دوست گفتی ده هیچ وظیفه نداشتی؟ نه وظیفه‌ام چیه من اصلا خارج از چیزی ندارم دوباره آموز بیرسی چه من بدبخت شدی؟ گفتم تو میخوام خیانت اصلا کردی. نه با عروسی بچریم باید سعی کن ولش کن این حرف لبی کن من نیرم از این تکون میخوام طلاق هم میخوام بجه ندیدم این تابرن مثل این تابرن ست زره ولی بو احمد قول دار چطور اطلاعی ده ولی یه باشه باید قول دا ولی ما قول نیکنم طلاق نیبو حالا دلیل چه اینکه مثلا دوباره واسه سایت چه اتفاقی دلیلش اینه چه ما طلاق نیبو خب دلیل داشته بود خب دلیلش بیشتر من آقا دوست دارم حتی این دوست ناشته بود من درج میخوام تو خب چطور خیلی باید بزنید زندگی کنم هر طوری بود زندگی کنم به شرط اول مو که با فاطمه عروسی کردم گفتم من 100% اطلاق دیدم چون چه میخوام خب شرطت اشتباه دارم طلاق نیبو من هم حاضر بود حاضر نیست من زندگی نمیخوام آقا میخوام زندگی کنم زندگی نسیشان خراب کنم سیخ من خراب شما هر ستام باید من یه زهر خب خود میره کاری نمیخوام حالا تفسیر متنی شاد تا زنده شاد تایی سای زنده میدونی خیلی خراب مزبوری بعد وقت گناهی کردی و درچ گناه دار خود چه گناهی چه چون گناهش هم یه بیچه وقتی دونست زن داری اومشی چوه تو خب دونست احمد گی مادن زنده مون خوبه همیشه خراب زنده یا همیشه اطلاق بس با هرچی بگم زینش بیرون چون چه من میخواست باید تو گفتی آقا راستی بود چون چه میخواد اگر زینه خاطر بس نخون خفه من و زینه تو چیزی سیستم کار نداشت آنی خواستم دیر کنی فاطمه اصلا با سوال که خون الان راضیش کنم باید شدم میگش که زیاخته درجی من به همین خیال باش تو باید به تیمون راضی کنی ای تابر بیام کورو سمدون تایی داد بیو تابر سوادو من هیزانی رای تو دین منی تو برم بگی ای تو کوینتنی من از زمان ششی سی توی علی خیلی خب زمان چشی سیمه چشی میرم میره زیر خان زندگی ای تو راضی کتاب میتونی بیار چه بابره باشه. چی نرازی کنه هی چندی گون یا خیلی صرف دوم ای دیوار میه باد بره حتما طلاق نیه انا قول دا برادر چی نبینیمت برادر برات سلام رئیس برات مزبوری چای بیاری وظیفت چای بیاری ولی ببین میرم فاطمه چوی بیا الان خود الان وقت داری تموم بعد بخش زور ده اگه از دجی میترسی اگه از دجی 100% راست همیشه به تابر ری خوب
شما که به هر فضل احمدی زنی تری مثلا خودشی میکنین خودم دل احمد زاد ما از زیر تکون میخرم سیدم کن سیدم کن چی برده از زیر تکون میخرم باید بره بردی میخرم یه زنده ای منه حق منه بردی ده زنده من هستو یواش صراف احمد یاد بیاری دوام چفته باید بره زید سویت اماره کن زر اضافه مزه خفه او نیچ یک بی سوی اماره کن ایدی من اوس برم کورو باید بره خفه اما قول داشتی تو خودم قول داشتی من لاخی سوست میزنم خفه او نیچ بعد حسی مزقال با چی نشانه این مردم این چی اصلا زمینی آتت چقدر بیا و در خفه او ستاره میگیرید اصلا چی بازاره چی باشن راضی زمین زمین چی صحبت استابه نکن زید چمدون تمرد تا بیا بریم احمد اون استبانی همین نکن دست وقتی سایت با داری. حرفی زنه قشنگ دست راضی بگه من از زمین چی زمین چی ما نیوریم اصلا هیچ چیش هم به نام نیست به نام فاطمه هم نیست حالا چه بیا و در. اما هی باید صحبت کنم بیا بریم چه تفا این سندون میتونی رو در دیو این سندون میتونی رو در با اینه ور داد تا بریم ده مسخره بازی مدرا بیا بریم بیا بشو بیا بریم بیل کن مسخره بازی مدرا بیا بریم مرده نرجس بیا برو بیا بریم خوش فکر چی داره ما گول بزنه ما گفتم میاد زرم این زمین استیم بگو چری یا گنجی ها زرم این زمین بریم چطور زمینه به تا بریم بالا تا خدیم وسط همون بره وسط دیگم چه بیا تا اولا این اصرار نکن من نیام با تو قول دی بیامو ما قول نی نه خود چی نرو تا خبر ماجا زید سویت راست کن این هفت ماه زورا بیا لحظه راست نچردی دونی ایر بوسی ما رفتار مونده نیتو که مثلا التماس هست بگی مثلا علاوه ای تا بریم بیا بریم خودونو مثلا خیلی چی کنی بیا بریم فعلا کار نه ولی تا بریم نیام چی تلاش ما همه زحمت چشی رو همه نفره چشی رو تا برسون ایرو گفتم میخوام فاطمه نم بس حمید زهرا بر حمید بار او شرایطش پیش بیاد رد زنی کنیم دوباره برشی کن سفر با 100% طلاق تو زیاده تر خاطر خاش بیری بیوم اول با هم صحبت بشه من طلاق کنم واسه برینه بسیم ولی عقب فکرش میگی طلاقمو اجباری بیریم مجبورم با اتن طلاق کنم مجبوری چیزی نمیخوام بگیم تو نمیخوام اسم طلاق میگی بازن حرفش زنی آقا اجازه من طلاق میبوزورت یا تا برینده آقا فیلم مدا قشنگ این لحظه لبش فیلم بجه سی او بینندیان قشنگ فیلم توضیح مدا بدید ربطیت ناره چه بفهمن اینه چه زنی کنن زن دو میارن زن اول وش خیانتی کنه چه بلایی داره چه روزگارش سیاه بود این آقا من بدبخت زنه من از کلام و خاش سیانشون این خیارش هم نیسته اوس بازم و فکر ای دوره ایگه فاطمه زدر چشی من اولی هم اصلا قرار نبید زنی کنم میگفتم یه زن چون تو دونم این زنی اشتباهی تو من نداشتی مثلا اسم من داخل شناسنامه رفتی با چی عروسی شدی اصلا دونیم همین راحت الان تو وقت شکایت کنم به همین ظلمش الان من خبر نچردی رفتی با عروسی شدی خیانت خوشت ظلم سنجینی هیگو چی تیاد نیگو الان دست ما گذشت به سایل 7 ماه باید بینیم الا به هر حال ده الان ده باید لاغ بسیم تا هم نه بچه چی دوری نه راحتی تایی برش کنی و او آقا کسی درست بچه نرانم ولی خونسی دلومسی وقتی نخوام برم کورو با ایتونو با این میتونیم بسازیم تو قول دیبی گفت 100% میرن طلاق میدو الان ده دوباره چطور من طلاق نیبو یعنی دوباره این شد خود هم بکشی فاطمه هم بکشی بدیم طلاق فاطمه یه چایی بیا تازی برای ما زید چای راست بیاری نیچ بد خود آجر بشین در چایی تا بخواه سی برای خبره کوه خبره کوه همین چایی تا بخواه تا برای چی تنجا؟ ایگو نیام رم کورو به ساعت 12 برم کورو همین ساعت دیر نو بی ساعت نوی و درک دینو میاد زید تکون میکنم
کنیم به دستی اصلا آوردشی رو سیت زانه نشونشته میگه فقط میخوام همین روز فاطمه ببینم بیام باش صحبت کنم ایران ساله چه فقط یه حرف قبول کردی سیت اصلا آوردشی رو من قرار نبی غیر الان هیچ که نبینم این در روز یه سر اصراری چی؟ یه زیبره اطلاق بی خوش رو درخواست دار خوش رو میتونی بیت سم آتش بری دستی چه رفتی آوردیش تو بار ایش نوسیمش نه اون چارو تغییر چی بی ماده چه باورش عروسی نچری میگی اما برات طلاقش بره اون مریم چه اصرارش برات طلاقش بره وقتی قبول نکردی الان خوبه الان دوباره زندگی می دوباره خرابه بود خوبه می الان هم دیر نوبیه طوری خوم درست چه دیر نوبیه یه هیچ وقت طلاق نیستون استو طلاق نیستون خب می الان چی فیزیه چه زمین کنوی برمش و چی برید ستا بریش الان چه وقت دادگاه تموم کرده قرار نبی از این زانه نشون پیش که بی زن شهر داشته و الان زانه کلا همه فهمه ای که خام برامونه حالوم نو عاشق یک کرده و بیرم تم باور کردی تک باور مچه مخه همه مو جتوش خب گفتی بره خواستی تا وردی اول شروع دابی قسم خبی گهم یشون خب تا قول دی سی تا قول عمل نکردی سی فرگون سی نرفتی طلاق شدی اون موقع نیو بی اون موقع الان اصلا خیلی دیرم این موقع بود این چسافت هیچ زرزره کنه درباره من حرف زنی کارت نوری بشی بره بشی سراش یا تا تو هیچ چیزی طلاقش نیری تو خود اجازه دی بگو اینا طلاق بره بعد امروز طلاق بسونی برا پس من سویه زای زنده من خراب مزیده اولشون حق با منه تا گوشه خفاگو یکی برو چی برده ما بعد زر مکوی سو برا پس تا سویت بیار زیت سویت بخبره ليش خفاتنا زنده من خراب چی تایی قولاد اگه قولی دو میخوام قول نده زنده من خرابه به تایز قول برتی که نیستم ما زنده من علای خراب و درک باشه روسی ما چردی وقتی دونی زنده هستی روسی چردی خوش خواهد دفتی را طلاقت بره هر چشم دون را طلاق رو بگیم نه اصلا میبینیم خب ليش كيف تسوي بياس اشتا برا زيت سوي شب خير برا احساب خورد چردی برا بليش باش بگه زرزر را چی نکنه پس فهمت سنگال نشون صافه وقت نورانه توی بری تازی برا الان مری مریم بگم چی بود باز نمر اومد دوباره اذیت میکنه چه خواهی تصمیم مجروفتو من در ریم نیست الان زنگش بزنم خیلی نامردی کردی دروگی اطلاق شد و رفتی عدوش یاردشی رو با همین سن لازم مریم اینو نیست کار ناشون هر طوری بود تو الان وقت بگم زن امر اومدی لا مزد توی تیکم هر توی دو با ابو اخشم خم نزاچی با قرآن ایران یه بیسیک نمیاد دوستش هیچ وقتی طوری بود چه برای طلاق شد بیسون کار ناشته بود طلاق نیستون الان من ری مریم بگم چی زن امر اومدی اذیت میکنه باش بگم چی باش خماری تصمیم رو الان حسن قوره اذیت کنه همین امروز خم یه کارش کنم حتما رش کنم نیره هیچ وقت پادر نمیتونه تا برم باش صحبت کنم دوباره دیسته قول عمل نیکنی سفر گوستم سی نرفت اون موقع نیو بیخ باور تو هم مریم ادونه از گفت نیو حالا بی الان یه طوری حالا میداد چیه نجه باز من همین یه روز زندگی من خراب شد یک سنه خیلی نمود یه روز زندگی خرابه بود که آن رو پس خرابه بیته چی طوری رفت چیزایی با درباره به حرفی زنی نداریم و پوزش راستی گفت تا قویده بی چه طلاق بسونی باش طرف داری کنی؟ سعی کن برا قانش کن بری واپس میخوام اینو زندگی کنم میتونی زندگی کنی هم یه چی گفتم میرم باید بریم باید بفهمه زندگی من خراب شد باز زندگیش خراب بود یاروز هیچ گناهی نداره چیزی که نامراره هیچ گناهی نداره هیچ خبر نداره اول گو کنه دوست داری برای باید زندگی اگر دوست داره باید زندگی گفتم نه هم نمیخوام فوقش بگفت هلا باز ازدواج میکنم تا طلاق خوب من نیترسم برای وقتی با عروسی نچردی بیومه اطلاق منه اصلا بیومه با من صحبت بچردی چطور بیومن؟ چطور بیومه چطور ایتی ترسی بیه سده الان ده با عروسی چه هم بیده اصلا قدی بیومه هم نیترسی ما رو محکوم کنی
ولی اون موقع بیومم 100% شکار نچیای جفتم دیگه آقایوم دو شهر داشت دوباره داشت پیرامید دوباره نیرم از زیر نیرم وی ابله هم روی چم سر سوا کن سر ما بو هیچ سویت بخواه تابره نیره اگه بره من اگه تاسو 4 روز حس وقتش وقت من زنده و 20 صبح حتما لبید حالا امروزی بریم تو مونه ختون چقدر خوش خیالی پیچه به همین راحتی رو چون زیر برم خب برای خیلی خیلی ما میخوام همین زندگی کنم یعنی چه کو زندگی همین زندگی که همین سنو چه پیشه وقتی به یه بهتر هم روستی برم الان یعنی خوبه الان خب میمونی تا هم بری سپا فیلم بجه گای رول نرون سایی دوی بعد همه شده شینه قشنگ نه ما بجرد فیلم بجرد با این زندگی جهنمی فیلم بجرد بینندگی بفهمه چی مات زجریه چشیم بفهمه چی تملت چقدر بدبخت شدی معلومه چی نه بدبخت شد معلومه خیلی قشنگ معلومه اول با دویت من بدبخت شده فقط تو بدبخت بودی هرچی بدبخت بود یعنی هیچ حقی نیری اما نه حق خاک میگی سرت حق نوری می زنده موسی میرم میخوای بوچه آقا همون میلیه چند خرابی منه گفتی نشه بخش اما نه آقا میخوام نشه بخش یه توی مخوام قسطید میشه فقط خواهشم به زندگی من بره در خواهشم ایره موز این همه خواهش مکن نیرم میلیه چند میخوام میلیه سیتنو میخوای بازم زندگی کنم سوی شکوره الان گوی فلان بابا خود سوی شکوره چه خواست سوی بیاره خود همه به باش بگه سوی بیاره چی کنی تو سر پا همه تو بی ارزه ای آتریش که بود بسه ایزم رسیم کفتریه اون محمد هیچ دوشونه محمد چیه؟ زهر مار سوی نبینی رو نیچ بعد نه الان ده بار بره سوی تا بخواه زیت وی تا خواهشت کنم وی تا بره آش سردت کنه باتم بشینه بگیش کنی آش سرد نبینه که سرد سوی دا من سای بازی تبونی چنه آزو زیت سوی تا بخواه تا بره کرسه کن مش سرد ندارم بود هر شرط که می الان بوسی تلاب مقولی هر شرط بگو برای زندونه میرم ها دست از سایی زنده ما بردار اول هنه طلاق بر اوسو من طلاق هنه در نی بو تلاب شرط برم مهمیه من ایگوی دوستش داری هنه اول هنه طلاق اوسو من طلاق خب تو سیت مثلا خیلی زندگی خطر با هنه خراب خیلی برای دیمت سریع چی در نبا بجاره قرد کنی با آفرین خب مثلا این با چه کاری؟ طلاق دارن ما یفتم به چه درسته خطی گوی وقتی من طلاق بری این جورم باید طلاق بری خب سیت دلیلی زنده میشه خراب بود باز زنده شانتان خراب کور خرابی بود زندگی ری با او تو چطور مقصدی از زر ما بود سویش دیتنه بود زن ما بود زید سوی تا بخواه به ما تمخ زیبی او سرطان فیلمردار بدبخت نه بچه سوایی تاج روزی و درک فیلم مردان قشنگ باید فیلم بجاره ارزا داشته بود قشنگ فیلم بجاره سر چوشی کنو کلم طرفداری فاطمه نکنه هم میتونه شای فیلم بجاره برای سری خواشم سالا حال داره برای رو در فیلم بجاره بیم پنجره زومی کنه فاطمه نه قشنگ جاره چه ربطی داده پراتو فیلمردار مجبور هر کاری انجام بده مجبور هر کاری وابرا داره اونه تمزن اونه تمزن مات سوی داغ بسته میام ازی اونه تمزن کار اینا مثلا صورت فیلمردار ما زندگی شخصی خمو خراب و بیره تیم فیلمردار بدبخت چه بچه سوایی در نظر جلوش ما باید تا بریم میرم یا ریاضی میشینه نیچ بطیه دارم تیر مارتل خود زیادی بابا ایسو چون ما قول یو مریم و قول همه شدون قولو مریم دیگه چه؟ گفتم تن اول تلاقی مریم که بیچ اول برد یا تلاقش بری یا اصلا دور من مست چون دو زندگیش تی این دیدی تی همین دو
زر قرار ندید دوباره آقا باشه زندهش اون رو دیدی چه خرابی درسته؟ خصوصی حاضرابی با ازدواج کنه وقتی دونستش زنده بود. رفتم بوسه هلا نرد رفتم چند روزی اومد پی تو روز دوم الچینه اون رفتی با بود صحبت کردی چه رفتی بیرون گفتی چه دمو راضیم ما حاضرم احمد اوستا چه تومه سیمو اومه تیمو تی ایزنینه نستری بی سیچه حرف نیشی زنی سیچه حقا میگوی تو با ایزن اروسی چه دیبی چون او خبر دیممو راست شدن نخواه ایچ را هیچی نروی در زن احمد فاطمه فکر چه بخین من بوینه در یا گونم زنی و سر تو کنینه در ما ازیر تکون نیخرم حرف مزیرم لا امروزم بازم نروبی هیچ گوی نیتریم خیلی تا گوی مثل تابریم حالا یه سری به زمین که اصلا لمس تولید دارنش خیلی زمینه چه زمینه داری؟ چه بالی توی من داری؟ سهم داشته بود چه ساختمونه داری؟ ای تو خیلی خیلی هیچ میگه خیلی رمده تا من یه خیلی لاخته بسوده کاری زمین لیجه ایگو حرف تلاخ مزن این زمین منام مریمی این زمین منام مریمی عمل زندگی کنم میخوام توی عمل زندگی کنم یه توی قشنگ خاصی خون راست کنم این زمین مال امنی رفا بود تاسه یکی لن خالی نامر چرا نام مریم او باش یه سری به طرف رو من زنش چطوری فاطمه اصلا زیاد باش صحبت نکنم میخوام با خانم میخوام یه توی رفتار کنم چیزی برای زیاد اصلا دونم همین بیشتر باش جلسیم بیشتر این الان امروز هم بازم دوبی نلی کنم ولی هی خش باشه گم هر چی گم چش یا جوری گو آخرش دیگه تو بیچ راشیک نمیره ساعت نمونه فهمید لا تا اون روز صبح حتما دخونه تو راشیک فقط هر چی تو این روز هر چی بهت گو هر داد فریاد چی اصلا تو مرگیش میگه هیچی مگه اومدیم و بونه یه روی خاطن سال یه دیگه یه بونه جدید چه واس هیچی هاش میگم بیت الان برای دومه بیا آقا همه زمینه به دروسی خمون را شکلی میره من الان هر چی که فعلا هی کوتاه هم میگم باش تراس اگر بخوای رو واسه بونه اونم بخوا بگیم نیره مطلق نیستونم اوزو ده زیان یه طور بره عوض یه طور ده باش رفتاری الان مثلا هر فرمون یه هرچی که دهتن زیاد مگیشی چی مگو به جوری خون درست شد سنش راست که هیچ وقت میتوانی میروده اگر می خوای بودم دوباره زنده می خرابی بود الان می زیان دوباره همید زرای بود نه دیگه نمیلی مطالیو بوده سش نیا بود و بیرده ده چه خیلی نبود من توی بودم بار روی که نمیره میره هیچ وقت میره یه میلیه داره هم به هر حال یه جوری قسطی یا توریدی میشه چطور یه میلیارد چطور خیلی بید یه قاشق شنامی چند دار کنه توی بومیش جان نشنه بس خب پرشکل نمیره بالا احمد نه بیاده مرزی دار زبان سپه 3000 متر زمین نشانه 500 متر بعد این بود 1000 متر نگوی زمین نگوی سفر که زمین داره با خیلی ثابت کی 500 متر این زمین سهم منه علاوه بر این توی بعد این 500 متر رفت تو زمین نه نام منه نه نام فاطمه اون خیلی که مچه تو راست نسید زن جاشو تا بیان که مچ یه تو قشنگ این آبا راست اصلا راست این قولومه باطل که همه ایجا لبه اون بس خب درنج دوستی بگذاری من نگوی فاطمه خیلی حمایتی کنه خاطر فاطمه مریم من گفتی کاری کنه درستی که بیا ایرو زندگی نخراب کنی باشی بی ادمه دوشی چی آب رو رزینه چهدی و خواهر میگه راضی زمین و ای توی از صحبت مکخاش صحبتی کنم ای تو این منه تا هر جا نیخواه رفت آمد کنی داخل ای تو برای من صادق خود بشی ای تو این منه بهترین صحبتی دار زمین که تونه چشی کو توی تره ای تو این میرم همیستانی ایسا تو همی خیلی دلم میخواه بشینو زهر و مار الان دست صبحی اگه توی خمه صبح رزیان حق منی اصلا میره
فاطمه بلیش با برا سیتای حرف میزنی هیچ چیش نیگوی و میگی تخت رو ببین با تیگوی زمین خاطر همین روزا من صاحب گفتم همش خام 500 مترش این بده خام تو برام تو نه زنگ بزن همون مهندس چی تو تو راست رسید بیاسی من تو راست کنه را پسیمون برا دلم میخوام سیت ما تو ایش که راست میکنه بیا برا این خام رم تو خیر راست که برا شیکوی پیاده تا راست کنی میتونه میخوام ولی رو تو گوی خری باید برای گو خیلی چی وردی تو سی چی تو خمه تو این سخت نه چی تو داتو چی تو داتو جان سر چی نه برا من تو باشی خواهشم برا میرم نه سیر برا من تو میرم میخوام باید بحث کنم میخوام ورده وردی گو برا تو من میسازم برا تو خیلی بتونی ها نه نیستم من اصلا برمی آوازم الان بیکاری برمی آوازم زمان بزنم فاطمه زیاد باش بحث ما کودش وای دوانی چه میده دست بزن تو بلند نیست نوبلی بیش خفه او هیچ یعنی نیام تو نیام تو سویل استفی آمازی براده صبح یه ری بوی ری تا همین امروز چیف داوری بزاده یا یوسی اونشو هم توری نیست آقای ما ایده شد توری میمونی تیکی نیست خب خطا و کشتن بری میره نیره باید بره نیره یوسی نیره مثلا خیلی تا بوی بده مثلا خیلی صدا خامون تده و نیته آقا صدا نترسی خیلی صدا خیلی خامون تده نیره خود اصلا در راضی بود برای بوی ها خفه من میخوام زنده ایشون خراب کنم یه گناه عذاب وجدان دارم ایزنیه وای بگم عذاب وجدان داشته بود پشاتی ما عذاب وجدان چی نوریم من یه اشتباهی چردم ایشا انسان نیست ایشا نه آرمی اگه آرمی بگید باید عذاب وجدان داشته فاطمه هیچ اشتباهی هیچ گناهی نکرد میره میسی ما خوب رفت و گفت میخوام دیگه خب یه نه قبول بچرده نه با قبول بچرده مجبور بینم سیت مجبور آقا هم مجبور بی هم نه الان دوست دارم من نظام پیش من دوست دارم من تعامل دوست دارم من خب من دوستش دارم حالا مثلا نیت هیچ گوی بخره زرباس نیچی گو تو این منه فهمه خودت سی زرباسی دیدون میخوام ببین تو کوری تو کوری سوش کلا خیانت شده باید تو ما تو هم راست کنی ای تو هیچی باید توی دم راست کنی 500 متر برای زمین این منه سیتا اصلا تیت کورچلی میبینی تدویه بعد زمین حساب نیبود سیتا ده با تلاق تبسون تلاق من نیستونو سوی رهت من یو خود چرا من نشولو از خربوزی مدرا زن زدی بعد وقت بشو یه روسیا تباشو بدهش که خمی بریم خاچ من سره چه خش باشه بیده چاپلوس به روزه خاچ من سره خوش شده چی هم تتی تو برین شسی ببرده هی پس قیافه کنستم یا چی بیشتر از سبانی بود هر کاری روانی کنیم سوش کنیم یه روزم بار بگو بیاره داخل تو قبرت اون روسیا بیاره بشی کار ناشتو کار نداره خواه باید صحبت کنه بری بیار بیام بری بیار من برای بیا بری بیارو بزره که برای دمت شانسیش شده نمید خیلی دلدارش میشه ناراحت نبود به خاطر راکنم برای نیرم آقا مزره تکون نیخرم بیارم تو تیمه بشیم و رو پست با تیمه بشیم یا روزن یه روز تویه بیایو او فدوات هم نخواه نبیا برو برای بگی چهفشن نبیا برو دم چشم ناش بیا تو بیا تو نیام تو مزبوری بیا تو باور دومه که بیایی بشین میخوام بتیم خب باش صحبت کنم میخوام داری صحبت اصلا کنم. ناراحت هیچیش شب سال تو هیچیش نیست قدر رو داره پر تو روی کار بیچه بیشتر این شی که الان دوباره از رو بیشتر ناراحت شی قول میدارم بشین دست من تو نیاز کنی بشین خبر کنم میخوام راه در هوا بخرم نیاز تو برا احمد اصلا نمیرینش بیار بشین میخوام برای تیهو میتونه دوست دارم بدبخت سیت تیت واز میکنی کوری میتونه نیخاطر خب میتونه خواه 7 ماه قشنگ زندگی چه یار تو بلایی خیلی هم خوب زنده شد بخاطر رفتار خود بی یار چند بارم میتونه موچه چی نوه چدو چند بار رفتی اون بود گفتی خواهم خب هم بد رفتاری چردی کار کن میخوام الان زنده میخوام چه خیانت چردی
میگفتم میخوام از همون روز اول عروسی چه این که حلقه چرینه دست میگفتم تو نمیخوام تا گفتی میخوام حلقه دروبر دید باره از اون اونسو به خاطر چه تمام مردم هی گفتی میخوام هم مجبور بیام گفت میخوام ولی بعد فکر چون گفت 30 ساعت کارتون یه خورده قشنگ خمنشون برو سیگا الان 7-8 ماه 10 ماه گذشته او قضیه هیچ کاری بره برو سر زندگی خود با چیز زندگی کن من فقط وقتی خوام زندگی کنم میری بره نجس میرم اول میرم 3 روز میتونی از خود چه گناهی دارم سنتون باشه گناهش اینه که اومد عروسی بایت عروسی بایت ازدواج تو شوهر میبینی تو میبینی سیتون رو عروسی چه بایت اما قول ارزان بی اینه بود انو دوباره ناراحتی بود و درج اصلا یا مریم اگر بفهمی یا 100% طلاقش سونی من بگیش فقط دل میخواه این مریم ببینم من چه بشکنم این شرر زیر سر اون مریمه اینطوری که شاد تعریفیدین اینطوری شاد تعریفیدین اصلا این نقشه له رته مریم زوبسته زندی ناراحت بی بخاطر تو چون می گفتن یه خود اگر ناراحت بی دوارش نیلش باید ازدواج کنی اگر ناراحت بی نیلش ازدواج او تارو چه تو رفتار چه من رفتم سیمایی گفتم زن منطقی مهربون خیلی خوب خب اینطوری اصلا لازم همین طلاقش بگی اگر اینطوری به سازه بیاشه زا زندگی خب الان اومد من اگه بیارش نه تو چه تو زندگی که قرار به طلاق کنم خب اومد اینو قشنگ زندگی خام کنم خب ولی با اون دوار عذاب شه برعکس یعنی چی نیترم باید تو زندگی کنم ستایی که بفهم نیترم مجبوری دلم نتیتنی متنی خان نیبو آی تو رو زندگی چرن نیبو فوری ناره یا همین آروی تا برین یا صبحی تا ده نیره میگو تو نیبو سیسی میفهمی اصلا البته خوش که بیو برای هنونه خوش که بیو نیره با بیسی حرف طلاق ایقاد پیش مساج نیره میگم تو امروز آقا نبوی صبح حتما باید باره اینو مبوز باشه فعلا تلاش نکن اجازه هر ترسی و میگوی برای باده من تسویت کنم ولی برای با اصطلاح خود بریه خود اومی بی گفتی بی کوی من نقشه چشیرم بی میخواستم اینو پیدا کنم و شما بزودی داد زاین نروریم همین رو باید زندگی کنیم ولی یه طوری زندگی کنیم که اودوار با عذاب بچشه چون چه زندگی من خرابه ولی یه هندونه یه تاون قاشش کنی بیاره خرابه یه دونه هندونه نخواب برو بده او 7 ماه همینطوری زندگی رفتار 7 ماه به خاطر اینکه خود بارو بدرفتاری کردی الان نوبت منه چفته بونه زندگی خراب و بیرسی تا هم درش میکنی میخواست کتابون سیش بخیریم اون رو که میبود بخیریم دقیقا صبح اول وقت بدنش کنم بیارش اون راضی میبود و هر کارشی کنم اگر گوشی بیره برشتی مزن تیزه اون گم بیارمش یا میارمش چون ایگه مده اصلا چون نباید زانه نشونش که بری آخه توی رفتاری چه میخوام اصلا ده گوش خردم مو چتایون همه مو ایماده تا چه رفتیم بوری یه توی رفتاری چه مظلوم نمایی چه عشق تیمسای رخ یعنی والا یه جوری بیرش مثلا خون یعنی از آبیجان بیارتم ما خون احساسی که مثلا به فرشته چیه میره شیطانی یه توی رفتاری چه میخوام تعذب کنم گفتم پا اشتباه یعنی به من بگی یعنی رفتار شد یا بازم هر توی خواهد که میگه برای تیماد مواسطه حالا تا صبح دیگه تو این گاری دوباره اینو بگی باش دیت اسم من راضی که میرم به هر چیزی اینده نون این بست بدیم برای میرم یه چود سمدون شاید داشته اون همین شکل کامرا اونه حالون نامشه
با هم مستر خطر ریتو چه دون برد الان این روز این روز یا دیروز این چند روز تن اذیت توینی تو باش رادیو هلا کارت نات هر چیزی زیاد اذیت هرچی بیشتر سه اعصابی برابرین بیشتر اعصاب مخوری میکنه بیشتر لذیذ است فعلا زیاد باش اصلا خوشا ناراه نکن اون چیزی دیگه هندونه خود دستابه میکنه کاری زمین چیگه زمین کوه بی نفسه کوه بی تمه کوه بازم هم میتونه تیرم این ربطیه این زمین لطه نار به من نار این تو این خمه در خود خندونی وقتی یه حرفی نظرم سه حرفی نظرم این تو این خمه 500 صبح امروز یا صبح یا سی ری ایران کلو باب ریونه تو نیرم اونه نمیده سما ازارتون نرامی الان اگه بوده هیچ هم تو نیم خامور ازار شدم نیرم تو هم داخته بیسون نیرم احمد اصرار تیمون تیمون نجس هر کسی بوی هر کاری بوی مقبولی کنم هر شرطی بوی مقبولی کنم میگه کامل تن بوی هم پرداخت خب چطور؟ دست سر فاطمه ورد آزیر با ما خیلی فاطمه خوشبخت ما خیلی ارزان بیچه خوشبخت شدیم نشته ام درستی میگه ندونه بخیر دست در نکن دستش بیکاش نشد من دارتم بیشتم اون اصلا اومد الان شاهد زندگی کنون چطور رفتاری که انتباه من واقعا با شاهد و از اولش هم قشنگ توضیح دام چطور چه بلایی بستم و بردیم یه پراتور با دونسته بود چه یه قاطع قبل خیانت کرده خیانت چه با میتونه نی خواستم و اولی هم گفتم چندی رفتم بالا چندی مگه قاطر نی خواستم درست ولی هرچی هنچی بگه اسم شناسنامه تو زینت بیرون نباید خیانت بشه خب تا چه می با واسم پای تا آخر عمرت باید است وقتی نخوامت تو تا آخر عمرت چه زندگی چون مثلا وقتی میتونه نخوام با واسم خیلی هم خوبه این زندگی عالیه اتفاقا تازه هی زندگی بوسیم آخرش یه روزن یه روز تو نیست تیموز مگه یه روز دو روز میخوام اصلا میخوام که نیم واسن تا آخر اون میخوام زندگی کنم تیشا هر ذات رفتی میبدی تو به خیلی بوسید زندگی سیدنی بود زن نمیتونه سید زندگی نیتری ادا باش نیتری این روزی ری یا این روز انوزی صبح 100% دیار یران کنو باید برای یا اونش یران کنو من نخواستی برای میشه میرم شبرم باید برای میشه دیرم نیخابرم چه شرشری که میسی بخواه هدف مخابزی ليش وش يعني اسمع شكله يبقى زهرم میخوام چطور دوباره من خوش دست ندارم و دارم بخری خیلی نیخرم که اصلا یه طوری اخلاق یه طوری مثلا توجه کنی خوش نیتر ندارم بخری بخواه بیت کسته مونه در می
امروز یا صبح تیرید ایما داشته سکن باید سکن عادت گیریده با اون رو پس میده هم یه زامه هم رفتار می هم سنم پیشیره پیش مگه بوی اون رو میره صبحی موشه دیره میره میگم تا امروز واسی آدیو بوهای تا همینطور من قول داشودم بیگفتم هیچ کنه ایرین نیلون بیای تا از بابت ما قول دی چه قولی دیدی قول دام بی چطنت داخلو گفتم میخوام قول چی نمی مرتوی بوده باید تلاش میکنم یعنی تنت داخلو چون چه زنده ایش خرابی بود اگه ایتونی بی همون تا همی داسار بهتر خب زنده ای مچه تو گفتی وقتی آقا من وقتی میتونه میخوام خراب بود باید زنده ای من خراب کنی چون چه خراب بود الان یه از زنده ای من الان خرابی و درک حالا ایتون زنده ای الان خوبه ها سن زرکنی خوبه همیش ایشاد تا آرامش نراشته بون سیمه اصلا کلی کاره قد می شوقی کنم وقتش آرامش نرانی دست ماله بیا ستستا مثلا انتظار داریم باید تو زندگی کنم چیه رفتار اخلاق میخوام زنده اینه درسی دارم غیرم اورد یه نهار خود روز چه سیما همی دوی روز بی چند نقص بوزی چه سیام دستن پای خواهزای ما هم بهتریش چه ولی دا درک لباسات عوض کن تا همین نهاری درست کن چه تو دستوری دیمه جو هم ایزان تمیز بروف بره الهی باش نگوی میبریسه باش بوی هندونه بیا باش بوی سایی بیا باش بوی سایی بیا اچوی همی امروز هر طور دل خواهده اصول به صبح دم بیا خزار له لباسات عوض کن چطور باش من فعلا لباس من وزی کنم فاتر توی برای نهاری درست کن داستا و ایر میتونه ایرون نچه دخ احمد اسم نیست گوی خرید باش سیاه با بری برام کرو همین یه زای منه این تو هی منه تو